خب بریم یه روش دیگه از ماهیگیری رو ببینیم. این وانت نیسان که اینجا قایق آوردن تو رودخونه از خونه شون، حالا از هر جا دارن یه روش دیگه ماهیگیری میکنن که الان میریم میبینیم چه روشی. بارندگی باعث شده که همه جا آب بگیره. یه روش دیگه از ماهیگیریشونه. یه رودخونه تلاره. و به این روش هم میگن نوپره. حدود 100 متر رو همینجوری با تور میرن، با تور و قایق. اینا منتظرن که نوبتشون بشه دوباره همون مسیر رو بارون شدید شده. اینا یه بار دیگه نوش ما اینجا باید با نفره باشه. من گفتم 100 متر ولی حدود 150 متر رو اومدن، 200 متر اومدن و ترول میکنه یه طرفشو میکشه بار. امیدوارم که ما گرفته باشه. چیزی معلوم نیست. یه چیزی بود تو تورشون، نمیدونم چی بود. آروم آروم میام به کناره رودخونه که راحت تر قایقو برونن.
هر وقت یه احساس کردن ماهی خورد به تور رو پرت میکنن تو آب و آروم آروم میکشن ببینن ماهی بوده یا یه چیز دیگه بوده. آها یه ماهی بود توش، یه ماهی 2-3 کیلویی بود. حالا بود